5000 امروز به این برادر خود که ماش داده نشده چند ماه می شود، متاسفانه فامیل اولادایش خودش نیازمند است. 2000 هم از پول خود اضافه میکنم که در مجموع 7000 می شود. نن دیدی وادوال سر وزیر افغانی منستی که او 2000 افغانی دیما دی شخصی ماش نه زکه چی دا دیواد دی پارا کار کوي بعد په چوپر کې ته مونږ بعد مرغه سو میاشت کې چې د دوی ماشونه دی ورکړل شو دي دغه تصور 1000 2000 3000 4000 5000 6000 یم 7000 وزیر افغانی اینا جان خود به خطر میندازن، زندگی خود به خطر میندازن، اما ما یک دولت دزد و فاسد داریم که حتی ماششان به وقت نمیدن. متاسفانه. تشکر. ثواب بزرگ. به نام حق و بیاد شهدا امروز 6 سنبوله 1397 دی وجه شپجم دیال سوانویم مطابق 28 اگست 2018 اگست اتوشتم 2018 در علاقه پارلمان هستیم. خواهر ما مریض است، مرض قلبی دارد، اسناد مدارک شهادت 3000 افغانی برکسات خوبه درویش کمک میکنم. دی خور سره 2000 افغانی مرستی کوم. ناروغ ده دزله ناروغی لري غټ ثواب ده. ډیره مننه. تشکر. در ادامه کمک ها به این جوان که یک کار پیدا کرده و وسیله حمل و نقل نداره، مثلا یک بایسکل میخواید بخرد که با بایسکل متاسفانه در کابل ملی بس وجود نداره به دلیل فسادی که در وزارت ترانسپورت وجود داره. اینها یک بایسکل پیدا کردن، امکانات ندارن که بخرن، یک کارم پیدا کردن. من 2000 افغانی برایشان میپردازم. 1200 بایسکل میشود که یک بایسکل بخرن. دی مجبور یک کار پیدا کردی لبد مرغ دی حمل و نقل امکانات نلری، ملی بس به کابل که نشته، دی ترانسپورت دی وزارت خیانت او فساد لبد یا بایسکل پیدا کردی اما پیسه نلری چی دا واخلی 1200 افغانی 2000 افغانی داتا ورکوم چی یا بایسکل واخلی چه خپل کارت ولاش 1000 2000 افغانی بایسکل برش میشه. تشکر. خواهر ما مشکل دارد بلکه سب تو فایده بهش بخیر. در ادامه کمک ها 1000 افغانی به کراچی دارن مردم غریب است. در ادامه کمک ها از پول شما وطن دوستان دی دوی سر مرسته که او 1500 افغانی در هر سر مرسته که او هموطنان عزیز 500 کمک میکنیم در ادامه کمک ها. تشکر. ممنون. یا خواهد برای سب تو فایده برای سب تو فایده بهش خواهد برای سب تو فایده بهش برای سب تو فایده بهش خواهد برای سب تو فایده بهش خواهد برای سب تو فایده بهش برای سب تو فایده بهش خواهد برای سب تو فایده بهش برای سب تو فایده بهش برای سب تو فایده بهش از اینجا. من در کورس میگراج هستم در استانگاهی نقاش دونکتیل نقاش و آمدیم به این کورس از پول شما دوستان 10000 افغانی کمک کنم. کورس نو تاسیس است. در اینجا افراد درس میدهند تا جایی که معلومات با ما دادن. معمولا سعی میکنن چون کسایی که ثبت نام میکنن افرادی طبقه پایین است، غریب هستند، یک فیس بسیار کمتر میگیرن. فعلا اینا نیاز به میز و چوکی دارن چون ندارن میز و چوکی. من 10000 افغانی کمک میکنم که 20 تا میز و چوکی برایشان میشود. دی میراج به کورس که دوی خپل کار نوی پی کردی لبد مرغ امکانات دیر نلری، میز و چوکی حس نلری. دی دوی سره 10000 افغانی دی تاسو دی پیسه مرستی که او چی شل میز و چوکی دوی واخلی. هموطنان عزیز معمولا شما که کمک روان میکنین به تعلیم، محصول، کورس، مکتب چندان اشاره نمیکنین. بیشتر اشاره شما و تاکید شما بالای معلولین، معیوبین، بازماندهای شهدا، یتیم و امثال ها است که واقعا مستحق هستند. ما سعی کردیم که کمک کنیم و کورسایی که بخصوص نقش عالی در آمادگی کنکور میگیرند. من خوب یادم است که سال گذشته امسال نیست سال گذشته و کورس مزمل انجینرس مزمل در خیرخانه دقیق یادم نیست که 10000 یا بیشتر کمک کردیم که ویدیوش منتشر نکردیم و همچنین به سال گذشته به اول دوره عمومی که خانم بود اونها هم در دفتر خود کمک کردیم که ویدیوش منتشر نشد. بعضی ویدیوها که ما کمک میکنیم و خصوص ما شخصی خود منتشر نمیکنیم.
محصلین و متعلمین و کورس‌ها ما کمک داریم که اکثر ویدیوهایشون گذاشته شده و ازشون گذاشته نشده. 1000 2000 3000 4000 5000 6000 7000 8000 9000 10000 لست رفمانی دوی سرم مرستی باشو. تشکر. من تشکر. به نام حق و بیاد شهدا در لیسه آصف مایل هستیم. قبلا من اینجا آمده بودیم، از پول شما وطن دوستان برگ ثبت و فایده بهش کمک هم کرده بودیم، در فیسبوک گذاشته شده بود. یک مشکلی حاد اینا دارن، نیاز به بلندگوی دارن یا لود اسپیکر دارن که 6500 قیمتش می شود، چیزی که با کیفیت خوب که نیاز دارن. من 7000 از پول شما وطن دوستان کمک میکنم. دوی یو التیالری که 6500 افغانی کشی چی یو لاسپیکر دوی واخلی 2000 افغانی دیتاسی دو وطن دوستان دی پیسه نمرستی که و 500 افغانی هم دی ترانسپورت چی دوی دی نادی پشتون دی جادی نماخلی. 1000 2000 3000 4000 5000 6000 ای هم 7000 برای ثبت و فایده درویش. و علیکم السلام. تشکر. خیلی واقعا مردم افغانستان که داریم تعلیم تربیه را حمایت کرده و مشکلات شاگرد و مکتب و معلم رسیده. این باره هاست که لیسه آصف مایل مورد دلسوزی و نوازش قرار میده و مشکلات حالش رفع. ما با نمایندگی از لیسه آصف مایل و نمایندگی از شاگرد و معلم، از وکیل صاحب و از کسایی که در این امر خیر سهم گرفتن در داخل و خارج کشور سپاسگزاری میکنم. خدای پاک اضافه باشند. به نام خدا و به یاد شهدا در ادامه کمک ها به این هموطن خود که معلول است 3000 افغانی کمک میکنم. ثواب بزرگ است. دیدی ورور سر چی معلول ده 3000 افغانی مرستی که او بچه ثواب. تشکر. غیر منن از پایشان متاسفانه معلول است. 1000 2000 3000 تشکر. منم در ادامه کمک ها به این خواهر ما که مریض دارد و نسخه شو آوردن نیاز به تداوی دارد، گرفتن دوا دارد، 3000 افغانی از پول شما کمک میکنم. 3000 افغانی دیده کور سرش مرسته که او نسخه دیده سرشته دی دوا پیسی دوا پیسی 1000 2000 3000. بعضی هموطنان ما مثلا این کمک ها چی نمیشه. یک هموطن ما که مریض باشه بعض وقتا امکان داره که پیسه دکتر یا نسخه‌اش نداشته باشه، به این که 1000 کمک میکنی که مو دوا و نسخه بگیرم به نظر من مثل دنیا رو داده باشه. زیرا هیوادوال وای چه در ظرف خانی بلی پتو بسه کیجی. مثلا از بعض وقت کسی که گرسنه باشه واقعا نصف نان که برش میده مثل که دنیا رو داده. ممنونم. تشکر.